یک، بخندین. دو، الهی دورتون بگردم که انقدر قشنگی. سه. تو اسمت چیه؟ چند سالته؟ من ترانه 15 سالم. ازش بپرس خونتون. شهر زیبا. من سفت به تو میگم که با حجاب بازی نخواهم کرد در هیچ شرایطی. سینمای ما به اون شکلی که ماها کار کردیم و تعریفش کردیم از بین رفت. وقتی زن زندگی آزادی اتفاق میفته و من دیگه شبیه جامعه نیستم، این دیگه سینما نیست. حالا تنبیه فقط مال کوچیک‌ترا بود، ولی یه وقتایی هم باید بزرگترا رو طوری تنبیه کرد که دیگه زندگی بقیه رو به آتیش نکشن. انقلاب مهسا برای من این بود که یه انفجاری در سطح ملی رخ داده برای تمام آنچه که من آرزو داشتم مردم همیشه بهش فکر بکنن. چطور میتونم هیچ نقشی نداشته باشم اینجا؟ میدونستم که باید کار من کشف حجاب باشه. منظور کشف حجاب رسمی. من مدت‌ها گیر این افتادم که چی بگم. دیدم ساده ترین چیز کفایت میکنه. من اولین بار بی‌حجاب رسمی جلوی دوربینم. دو، این بی‌حجابی نقش هم نیست، کاملا خود واقعیمه. سه، این که بعد از بیمار شدنم در شرایط مریضی هم هیچ وقت خودم رو نشون نداده بودم تا الان. اینم برای من یه ذره الان معذبی داره، ولی میدونم که اینو یه مرحله‌ایه که باید همگی ازش عبور کنیم. قشنگی موی من نیست با عینک باشه موی. من که اینجا اصلا رو رد کارپتم، یعنی اگه ما حضوری این فیلم رو میساختیم هیچ وقت اینقدر امکانات نداشتیم. داشتم فکر کنم چرا زودتر این کارا رو نکردیم. نشستیم خونه همجور تحریم این تحریم. من همینجور تحریم میکنم، نشستم یه جا فقط دیگه حدس بکنم ازم برمیاد افسار دیگه. من مخالف حجابم، به خصوص مخالف اجبار در حجابم. من هیچ وقت قصد اینو نداشتم که یه فعال مدنی باشم یا شهرتم به این کارایی که کردم باشه. فکر نمی‌کردم هیچ وقت اینجوری میشه. فکر می‌کردم هنرپیشم یا تئاتر بازی میکنم یه روز، یا نهایتا این سرنوشت رو دارم. الان که ورق برگشته مال اینه که یه انفجاری در سطح ملی رخ داده برای تمام آنچه که من آرزو داشتم مردم همیشه بهش فکر بکنن. چطور میتونم هیچ نقشی نداشته باشم اینجا؟ و اگر هستی پای کاری، الان دیگه موقع عمله.
با هیچ کپشن و پستی این قضیه جمع نمیشه و مسئولیت من از رو دوشم برداشته نمیشه. در نتیجه وقتشه که دست به عمل بزنم. اینجا که این همه دختر نوجوان دارن رو سرشون رو در میارن، آتیش میزنن و کشته میشن تو خیابون، من امنیت اینو دارم که گوشه خونم یه سلفی از خودم بگیرم و بالاخره میلیون فالوور دارم، یه چیزی میگن دیگه، بالاخره جام امن‌تر از اون همه آدمیه که کف خیابون هزینه دادن. اگر منو گرفتن شما این ویدیو رو منتشر کن. و چالش اینه که حالا این اتفاق میفته یا نه. خطر در کمی نیست. مراقب باشی. همه باید مراقب باشی. موهامشونه کردم و دارم این ریملاین که ریخته بود رو تمیز میکنم، یه ذره قیافه آدمی زاد حساب کنم و یه بکس پسر بود برای زن زندگی آزادی. اون روز با خودم فکر کردم که دو حالت داره، یا مطالبات من و همفکران من در جریان این خیزش با شکست مواجه میشه یا با پیروزی مواجه میشه. در هر دو صورت من خودم رو نمیبخشم اگه این کارو نکنم. هر روز که بهش فکر میکنم میگم چه خوب شد این احساس رو تو زندگیم تجربه کردم. خودم اصلا کاری به نتیجهش ندارم. من این احساس رو تجربه کردم که یه کار بزرگ بکنم. خیلی کارهای دیگه یا لحظات دیگه تو زندگیم بوده که ممکنه دستاورد به نظر بیاد. حتما بوده، دستاوردهای سینمایی بوده، فرهنگی بوده، گاهی اجتماعی بوده، ولی به نظرم همه این راه شاید باید واقعا رفته میشد که منتهی بشه به این لحظه. بی نهایت احساس امنیت میکنم. خیلی احمقانه است این حرف میدونم، ولی احساس امنیت میکنم چون هیچی ندارم که مواظبش باشم و هیچ چیزی ندارم دیگه پنهان کنم از کسی و هیچ چیزی ندارم که از دست بره. یعنی خودم این ریختی که الان نشستم باهاتون دارم حرف میزنم، با همین لباس پریشب با دوستم بیرون بودم تو کافه، با مردم سلام علیک کردم، سلفی میگیرم باهاشون، هر روز اینجوریه و اونا مثل منم و من مثل اونام و من بالاخره فهمیدم مثلا مردمی بودن یعنی چی. یعنی من این ارتباط اتفاقا برقرار شده. من احساس شدیداً راحتی الان میکنم با شهرتم به خاطر اینکه احساس میکنم خیلی مردم با هم همدلن. جلوی بچم خیلی درم حس خوبی داره وقتی که مثلا مردم به هم کامپلیمنت هایی میدن که دلم دوست دارم بچم بشنوه اینا رو در مورد من. من اصلا نمیتونم پیدا کنم نقطه شروع علاقه خودم به مسائل زنان. هرچی فکر میکنم باز یه اتفاق عقب‌تر یادم میاد. هم میرم تو نوجوانیم، تو بچگیم همیشه هست یه مثالای ریزی از این که خب پس این حرفا اگه من زدم یعنی که من اینجوری فکر کردم یا نمیکردم. پیدا میکنم نشونه‌هاشو. من به خاطر اینکه در خانواده‌ای زندگی می‌کردم که محدودیتی رو من نبود، من تصمیممو میتونستم خودم بگیرم، میتونستم مستقل باشم، اگر دلم میخواد بکنم، هر چیزی میخواد بخونم، حتی تحصیل رو ترک کنم برم فیلم بازی کنم، یعنی انقدر آزادی عمل داشتم.
کم کم متوجه شدم که خب در جامعه من برای همه دخترها اینطور نیست. یکی از قدیمی ترین خاطراتم از اون سن مثلا 11-12 سالگی که آدم دیگه خیلی فکر میکنه که خیلی سرش باد داره و تازه میخواد وارد سن بلوغ بشه و خیلی قمپوز در میکنه و اینا، من روی دیوار کنار نیمکتم نوشته بودم که من سنت ها رو میشکنم. بنابراین نمیدونم، واقعا نمیتونم جواب بدم به این که من کی فمینیست شدم. من هر روز یه ذره بیشتر فمینیست شدم. سال 95 وقتی من برای بار اول از کن برگشتم با آقای فرهادی، با شهاب حسینی و ما یه کنفرانس مطبوعاتی گذاشتیم، تتوی رو دست من افتاد بیرون و یه جنجال احمقانه ای سرش برپا شد. اینها الان یه ذره مجروحه. خب این یه علامت فمینیست فیسته. شروع کردن اذیت کردن و مثلا دیگه این علامت اینه، شیطان پرستیه، این اونه، تو نماز جمعه اصفهان گفتن این اصلا بد حجابه، این تتو میزنه، از یه چیزای این شکلی شروع شده بود و خیلی حواشی داشت برای من. و اون موقع من یه توییتی زدم که calm down and yes I'm a feminist. اینو توییت کردم و تو ایران میدونستم که چیز نامتعارفیه هنوز گفتن این. من اینو نوشتم و یه کسی برای من یه گراف فرستاد، یه نمودار از سرچ گوگل به فارسی فمینیسم که این اینجوری رفته بود بالا بعد از توییت من و هم من خیلی خوشحال شدم. گفتم خب یه مش فن تینیجر من و اینا رفتن گوگل کردن نمیدونن فمینیسم یعنی چی. این میارزید به همه این حواشی، برای من میارزید. 6 سال بعد من دیدم که همون گروه های فمینیستی که مثلا خارجی که دنبال میکنم دارن میگن که توجه کنید به ایران، اولین انقلاب فمینیستی جهان داره در مومنتوم بعد از قتل مهسا امینی اتفاق میفته. دختر من از مترو که پیاده شده بعد از 2-3 دقیقه اونجا دستگیر شده. به قرآن قسم دخترم از حضرت فاطمه زهرا پاکتره، این فرشته میمونه، اینقدر پاکه. یه مانتو تنش بوده اندازه 4 مانتو گشاد. تلویزیون خودش هم نشون دادن لباسش واقعا پوشیده بود. به خدا این مانتوشو عوض کردیم، همونی که بوده اول پوشیده همون بوده. مثل این که از مترو پیاده شده بودن میگیرنشون. پسرم میگه تو رو قرآن این کارو نکنید، خواهرمو نبرید، ما غریبیم اینجا، غریبیم اینجا. پسرمو میزنم. به خدا دختر من برای یه بیماری ساده بیمارستان نرفته، هیچ جایی نرفته. بردنش اونجا دیگه من نمیدونم چه کارش کردن واقعا. سکته قلبی هم مغزی کرده. خدا ازشون نگذره. در ابتدا این داستان برای من به عنوان یکی از بیشمار مواردی شروع شد که به خاطر حجاب گشت ارشاد مرتکب یه خشونتی شده. نکنه همیشه داشته عصبی و پرتنش میکرده جامعه رو گشت ارشاد تو این سالها و هی بدتر و بدتر شده. بنابراین این خشم و بغض از یه برخورد خشونت آمیز پلیسی با پوشش ملت یه چیزی بود که از وقتی دیگه موبایل های ما دوربین دار شد هی داشت بدتر شد. دختر من سالم و سرحال بوده، اومده اینجا بردنش اونجا، این کارو به سرش آوردن، اینجوری بدبختش کردن. نباید هم اعتراضی بکنیم، هیچی بگیم.
من مامانشم، دارم دقمرد میشم. دختر عزیزم رو تحت بیمارستان افتاده، نه تکون میخوره نه هوشیاری داره. آخه باید توضیح بدن به چه جرمی، به چه حقی یه مظلوم اینجوری میکنن، چرا این کارا رو سر مردم در میارن. یک آن همه متوجه شدن که این میتونست یه دختری باشه که الان خونه ما رفت بیرون. دخترمون باشه، بچه برادرمون باشه، خواهرمون باشه، بچه خودمون باشه. در اون 2-3 روزی که مهسا امینی تو کما بود تو بیمارستان کسری، من فکر میکنم همه میدونستن متاسفانه این بچه از دست میره و شانسی نداره و نمیخواستن باور کنن. 2-3 روز همینجور این خشمه میجوشید تو سینه همه. مهسا امینی دختر جوانی که در بازداشت گشت ارشاد به کما رفته بود درگذشت. مادر خانم امینی در گفتگو با BBC فارسی ضمن تایید درگذشت دخترش گفت فرشته‌اش را کشتند. انگار یه سیلی خورد جامعه که آقا مثل که حواستون نیست این قضیه داره کشته میده. مثل یه اعضای عمومی بود. تو خوابای خوشکم پاسم تو رمانی بداخلم نرگس درکن نرگسی نکن بر همین تفکره کی پیل سالر بر همین تفکره کی آینیا تبراستی و دخوشکا با پردن و کتاری ناموسی و گندرانی ناموسی نظر به ایشنانی کردستان بیانیه آماده کنم. من یادمه که تعداد توییت های هشتگ مهسا امینی رو شروع کردن شمردن. یه چیز عجیب غریبی شد این رقمه، داشت میترکید تو جهان و این نشونه این بود که خب این مرگ یه تأثیری اصلا ورای اتفاق خودش حتی داره میذاره. خب دیدم که فراخوان‌هایی وجود داره میگن که ما باید اعتراض کنیم، ما باید بتونیم عزاداری بکنیم، باید بیایم جمع بشیم تو خیابون و یه شکلی بالاخره بگیم که باید یه پایانی وجود داشته باشه برای این برخورد و نمیشه. من با ماشین رفتم که برسم به بلوار کشاورز. هرچی که نزدیکتر می شدم خب می دیدم که پلیس ضد شورش هست، وایسادن، نیروها هستن و می دیدم که بر رفت آمدن مردم و بله شلوغ پلوغه. سر هر 4 راه فرعی تجمع‌های جدا جدا بود. جوانای زیاد، تینیجرهای بیشمار، بی حجاب. حیرت آور بود برام منظره اون. و اینها شروع کردن کم کم به آتیش زدن رو سریاشون. نمیدونم این لحظه جادویی چرا اتفاق افتاد، ولی یک ملت همزمان با هم فکر کردن که نمیتونن بپذیرن این موضوع رو و به بهانه این موضوع خیلی چیزای دیگر هم نمیتونن بپذیرن. کجا؟ زاهدان. کجا؟ مشهد. کجا؟ تبریز، اصفهان، شیراز، روستاها، انواع شهرهای کردستان. این چه مطالباتیه که همه توش مشترکن؟ این انقلابه دیگه.
این انقلابه که من در محلی که زندگی میکنم که دور اصلا از خیابون‌هایی که این اتفاقا معمولا توش میفته، من شبا اینجا گوش میدادم شعارا رو. میرسه به خونت وقتی انقلابه، خودش میاد. تو لازم نیست دنبالش بیفتی، ببینی واقعا وجود داره، معتبره، هست، الکی نیست، توهم تو نیست. اون میاد و مثل سیله، یعنی میپوشونه همه چیزو. تا اینکه شروع کردن اعدام کردن. محسن شکاری رو اعدام کردن. یه آدمی رو که حتی قتل انجام نداده بود، حتی اعتراض خیابانی کرده بود، نمیدونم سلاح سردی داشت، نمیدونم چی بود. به هر حال من میدونم که قاتلین بزرگی رو سالیان سال طول میکشه تا مجازات کنن. بنابراین این آتیش زد جامعه رو. من اونجا یه پست گذاشتم، از جمله نوید افکاری وام گرفتم، نوشتم سکوت شما یعنی حمایت از ظلم و ظالم، و زیرش تو کپشن نوشتم که حالا بشینید و منتظر عواقب این خونخواری باشید. واکنشی که من به اون اعدام دادم منجر به گرفتنم شد. یعنی دیگه فکر می‌کنم با خودشون فکر کردن که خب این با کشف حجابم تمام نشد، ساکت نشد و دیگه بگیریمش. منم میدونستم که میگیرنم و میگفتم تا اون لحظه هرچی بخوام میگم، پس چون این اتفاق حتما میفته. Leading Iranian actress Taraneh Ali-Dosti. The well-known film actress Taraneh Ali-Dosti. She expressed solidarity with the anti-government protest. Support for 23-year-old Mohsen Shakari, who was the first person to be executed. ایرانలో ఉధృతంగా ఎగిసిపడిన తారనేహ్ అలీ దూస్తి. ترانه علی دوستی در صفحه اینستاگرام خود اعدام معترضان را خونخواری توصیف کرد. She's one of the most prominent actresses in Iran. She's also quite well known abroad. One of Iran's most famous female actors has been arrested. Ali-Dosti was arrested on Saturday by the Islamic Republic Guard. این بازیگر سرشناس ایرانی امروز دستگیر شد در خانه‌اش جلوی چشم دخترش. منو جلوی در خونم پایین تو کوچه در واقع گرفتن که با دخترم داشتیم برمیگشتیم خونه و دور ماشین منو با یه چند تا ماشین دیگه گرفتن. حنا اول این ماشینا رو ندید، چون اون موقع میگفتش که من تنها آسانسور سوار میشد، براش جدید بود و پرستارش تو خونه بود که در روش باز کنه. گفت من زودتر میرم بالا، میخوام خودم آسانسور سوار شم. این که از من حتما اونام دیدن، این که از پله ها رفت بالا، اینا دور منو گرفتن. یا آقای اومد از تو آینه دیدم اومد و زد به شیشه و منم اینقدر شیشه رو آروم دادم پایین و گفتم بفرمایید. گفت خانم علیدوستی؟ گفتم بله. گفت دادگاه انقلاب. گفتم چشم. در کمال آرامش شیشه رو دادم بالا، در رو قفل کردم
و شروع کردم اپامو پاک کردن جلوش. دیوانه شد. خب شروع کرد به مشت زدن به شیشه، مشت میزد و میگفت به خدا میشکنم، به خدا میشکنم. و من همینجوری فقط در آرامش اینو نگاه میکردم و دستام میلرزید و منتظر بودم شیشه رو بشکنه صورت منو بیاره پایین. اصلا همینجوری مونده بودم، چون اونا رو پاک کردم و اینجوری چیز شد، همینجوری مونده بودم و رفت همکارش چکش آورد در رو باز کردم. گفتم من اصلا هیچ مقاومتی دارم نمیکنم و اینم گوشیم هم چیزای امنیتیش درست بود، اونا دسترسی نمیتونستم به هیچ چیز داشته باشم. و با من نشستن تو ماشین، اومدن تو پارکینگ، اومدن بالا، حالا جلوی حنا و فریده. حنا در رو باز کرد، گفت اینا کیان؟ گفتم همکارا من. گفت خب اینجا چیکار میکنن؟ گفتم من خونه رو ببینن. اینا اومدن تو، خب چند تا زن محجبه و چند تا مرد، به هر حال یه ظاهری نبودن که حنا توقع داشته از همکارای من. و گفت مامان تو هیچ وقت شال سرت نیست، اینا مأمورن. گفتم باشه حالا بشین ببینیم چی میگن. گفت مامان مأمورن؟ گفتم ممکنه. گفتم آره. گفت برای چی؟ گفتم به خاطر اینکه من یه عکس بی حجاب گذاشتم اینستاگرام. نگرانم، هیچ نیست. الان من سوال جواب میکنم، شاید من باشون برم، تو نباید نگران باشی فلان اینا. و هیچ میگه. بعد اون زنها استرس محیط رو بالا میبردن بی خود، چون من داشتم این بچه رو آروم میکردم و این چسبیده بود به من. به هر حال من خودم تن و بدنم یخ کرده بود، نترسیده بودم، ولی میدونستم خب با یه چیزی که 6 ماه منتظرشم روبرو شدم دیگه بالاخره. هی دست این بچه رو میکشید میبرد تو دست بچه منو ول کن بابا، این چی خب مسخره بود الکی دیگه. میخوان مثلا یه فضای تنش آمیزی باشه. حتما خونه رو گشتن و 2-3 ساعت اینجا بودن و حالا با هر چیز که پیدا کردم، لپتاپ و اینا که جمع کردن، صورت جلسه کردن، اومدیم که بریم. من به حنا گفتم که تو چیزو نبینی ها، ونزدی رو میدیدیم با هم، تیم برتونو. گفتم فینالشو نبینی ها، من میام. در رو بستم، رفتیم جلو آسانسور، صدای گریه این دوتا بلند شد. اصلا اونجا بود که من خیلی خودم رو کنترل کردم. منو داشتم میبردن توی ماشین سفیدی که نمیدونم چی بود. ببین منم از اینجا به دروسری، من خدا جان چشمم بسته بود، ولی من از گوشه صندلی این ویز رو دیدم که مقصد اونجا ساختم و خیالم راحت شد، ولی معلوم شد کجا دارم میرم. پارکوی که رسیدیم این زد به جلویی توی ترافیک، زد به جلویی و یه دختر بی حجاب پیاده شد از ماشین جلویی. گفت کوری شده بارش کرد. بعد این دوتا دست بیز زورشون فقط به من رسیده بود. تو انفرادی که منو گذاشتن قبل از من 3 نفر بودن. 3 نفر. من هرچی، چون انفرادی 2 در 1.80، من هرچی زمین رو نگاه کردم، یه کات توالتم اون گوشه بود، کج بود دیوار، نمیفهمدم اینا چه جوری ستایی خوابیدن. و روحم افتاده بودن آدما تو سلولای امنیتی. و همون اول اونجا یه کسی زد به شوفار، همون ساعت اولی که من رفتم، و یه سری دختر از پشت شوفارش میگفتن که مریم کو، سارا کو،
فلانی. بعد من جواب دادم گفتم که من تازه اومدم، اینا اینجا نیستن. گفتن تو کی هستی؟ گفتم من تازه اومدم. گفتن اسمت چیه؟ گفتم ترانه. گفتن فامیلیت چیه؟ گفتم علی دوستی. بعد اون دختری که اون پشت شوفاژ بود گفت بچه‌ها ساکت. یه دقیقه واسه ببینید چی میگه. ترانه علی دوستی بازیگری؟ گفتم آره. همشون جمع شدن، یعنی من از صداها میشنیدم و شروع کردن. اینش برای من خیلی لحظه ویژه‌ای بود. اینا فکر میکردن خب با من کاری ندارن، مثلا من فردا پس فردا آزاد میشم. شروع کردن اسماشون رو گفتن. یادت میمونه؟ اینا همه آدمایی که 50-60 روز بیخبر از خانواده بودن. به جون بچم دارم میگم. من فلانیم، میتونی جلوش در شوهر منو پیدا کنی بگی فلانی؟ میتونی به مامان بابای من بگی این؟ میتونی بری جلو در بگی اون؟ و من 2-3 روز فقط اسمای اینا رو حفظ میکردم. میگم همه رو میگم، ولی من اون تو موندم. برای نتونستم این کمک ها رو به اونا بکنم. و اینا شروع کردن، اینا سلول به سلول های بغلی من خبر دادن که ترانه علی دوستی اینجاست. و من از اینجا اینو فهمیدم که شروع کردن سرود خوندن زیر لب، اینجوری سرود میخوندن. شروع کردن مهدی یراحی رو خوندن و میگفتن که به جای او به قلب من بزن جهان ترانه میشود. من فهمیدم اینا با منن و خیلی لحظه اعجاب انگیزی بود. اولین روز کاملا اونجا یادمه که خیلی خوش اخلاق از خواب پا شدم و صدای پرنده شنیدم. بیدار شدم، با صدای پرنده بیدار شدم. گفتم خب این نشونه خیلی خوبیه، کاش این پرنده بره در پنجره بچه منم بخونه که اونم صدای همینو بشنوه. یادم به این فکر کردم و همون روز 5 رفتم بازجویی و در ضعیف‌ترین حالتم هم بودم. یعنی اولین بازجوییم جایی بود که دیگه داشتم خسته می شدم. 5-6 روز کسی با هم صحبت نکرده بود و یه ذره ضعیف بودم و گریم گرفت، ولی دفاع کردم. همین حرفا رو زدم، همین حرفایی که دارم به شما میزنم. خیلی جواب ساده و میگم همین که منم دلم سوخته، دلم برای مردم سوخته، دلم برای کیان پیرفلک سوخته، دلم برای نیکا شاکرمی سوخته، اینجوری شده اونجوری شده، این کار کردین، اونو 26 روزه اعدام کردین. به من گفتش که محاربه بوده، چیکار کنیم؟ گفتم محاربه بوده چیکار کنیم؟ گفت وارد مشخصه دیگه، اعدام داره. گفتم ولی به بابای رومینا اشرفی که سر بچه‌ش رو با داس گوش تا گوش کند 8 سال دادین. اینجا گریم گرفت. گفتم بچه رو سر برید 8 سال رفت زندان، تازه نرفت، آزاده الان. گفتم این برای من اینجا و گریم گرفت. در طول 19 روزی که اونجا بودم دوستای خوبی اونجا پیدا کردم و دلم موند اونجا. هر کی رفته اینو درک میکنه و این تجربه رو داشته. دل آدم کامل نمیاد بیرون از سلول هیچ وقت.
من دنیام تغییر کرده. باید راههایی پیدا کنم که یه شکلی مسیریابی بکنم خودم رو این وسط. بتونم کسب و کاری داشته باشم، ترجمه میکنم، سفارش میگیرم، این کارا رو انجام میدم. حالا به هر حال یه نقشه های قبلا چیده بودم برای این روز که فعلا دارم زندگیمو میکنم. یعنی اینکه من خودم رو فکر میکردم که مجهز کردم به یه ابزاری که بار روانی خیلی چیزا رو بتونم خوب تحمل کنم. اون جایی ضربه زننده است و سخته که تو حسابشو نکردی. من این مبارزه رو در سلامت کامل انتخاب کردم. فکر نمی کردم که با یه بیماری بسیار نادر فلج بشم گاهی. به خاطر یه اتفاقی که دست من نیست، من دیگه قوی نیستم اونقدر که مبارزه کنم. این خیلی سخت بود، وحشتناک بود. یعنی من فکر کردم یک جمله حرف اگر بزنم و فردا بگن 8 صبح بیا فلانجا که نمیتونم برم. مگه میفهمن اگه من اینو توضیح بدم که من نمیتونم برم و این یه چیز خارج از توان روحی منه. این خیلی بهم فشار میآورد. یه واکنش خودایمنی در من فعال شده که خاموش نمیشه و این یه واکنش دارویی مهلکه که با این شروع میشه که تمام پوست بدن تو یک بار از بین میره کامل، از سر تا کف پا. و من صبر کردم تا فهمیدم چهرم برمیگرده. این خیلی سخت بود. من نمیدونستم شبیه خودم میشم یا نه. اصلا بحث زیبایی نیستا. همون چهره دست رو شسته صبحمو میگم. وقتی که خودم رو تو آینه نمیشناختم و نمیدونستم که روزی خواهم شناخت، خیلی سخت، خیلی وحشت و مخفی شدم نزدیک 1 سال. موهام در اومد، قیافم عادی شد. الان این شکلی که میبینید وضع عادی منه و برگشتم. من اصلا ترسی ندارم از هنرپیشه نبودن. من اصلا ترسی ندارم از این که حذف شم از این جهان، چون به اندازه کافی توش بودم. 1 2 این که اون موقع هم که بودم ترسی نداشتم. اون موقع هم من خودم رو عادت دادم به گزیده کاری. من همیشه 1 سال کار نکردم، 2 سال کار نکردم، صبر کردم، ایده هم پشت کارامه. وقتی زن زندگی آزادی اتفاق میفته و من دیگه شبیه جامعه نیستم، اگر ظاهر زن ایرانی رو ادامه بدم به اونطور نشون دادن و عقبم ازش و عقبم از جامعه، به قول تو، این دیگه سینما نیست. چیزی که عقب از مردم که سینما نیست. من دنبال کدوم جای خالیم اونجا بگردم. همه من میگن وای چقدر شما مظلومی، ممنوع کار شدی 3 ساله. میگم اصلا چی ساخته شده تو این 3 سال؟ تو کدوم فیلم دوست داشتید منو ببینید؟ خودتون بگید.
خالی این علامت سوال جلوش. بنابراین از موضوعیت خارج شده برای من در این جریان رسمی کار کردن. مسئله اصلا ممنوعیت نیست، موضوعیت نداره. من در 16 سالگی هنرپیشه شدم. اون موقع وقتی ما فیلم های نوجوانانه می ساختیم که نوجوانی توش حامله می شد، پیشرو بودیم. درست حجاب داشتیم ولی بیشتر شبیه مردم بودیم تا فیلم های قبل از اون. مثلا من حاملم. چند وقتشه؟ نمیدونم. کی بوده؟ نمیدونم. پس تو چی میدونی؟ از کیه؟ خب معلومه. برای تو معلومه، نه برای من. من ترانه 15 سال دارم که فیلم اول من بود. آغاز این قضیه بود دیگه. بالاخره دختری که با سن پایین برخلاف نظر همه می ایسته و تصمیم میگیره که مادرشه. بچه هم میخوام نگرش دارم. شوخی میکنی؟ نه به خدا. ببین خدا ببین. در یه جامعه سنتی که اصلا پذیرای همچین شخصیتی نیست و یک تنه وای میسته این کار رو میکنه. این کاملا قصه قهرمان محوره و اصلا یه قهرمان فمینیسته این آدم. نام خانوادگی؟ پرنیان. نام مادر؟ ترانه پرنیان. نام پدر؟ نداره. یه خاصیت فمینیستی تو همه این نقشا بوده که من بازی کردم. یه نخور داره؟ نه. چرا؟ از زنایی که سیگار میکشن بدم میاد. ولی من خوشم میاد. همه این نقشا این خصوصیت رو داشته و دخترها و زنایی بودن که باید صداشون میرسیده یا سوال داشتن تو زندگی یا قانع نبودن به شرایطشون. من صبح که از خواب پا میشم دلم میخواد کسی نباشه با هم حرف بزنه. میخوام از خونه که میرم بیرون کسی منتظر نباشه برگردم. من گفته بودم بهت رامتی، من احساس کنم صاحبم شدی نمیتونم، فرار میکنم. همه این نقشا زنان یا دخترانی هستن که در خدمت چرخیدن اون چرخدنده های سیستم پدرسالاری دارن رفتار نمیکنن. میدونی چرا اینه وضع بچه هات؟ همش به خاطر تربیت بیشورایی مثل شماست. هیچ که نمیخواد این بی‌تربیت رو جمعش کنه؟ تربیت؟ تو اصلا تا حالا کلمه تربیت خورده به گوشت؟ تربیت یعنی اگه یکی مثل بچه‌های تو کار خوبی کرد تشویقش کنی، اگرم کسی کار بدی کرد تنبیهش کنی. خط دوم برای من چگونه ظاهر شدن در این فیلم ها بود از نظر حجاب. همیشه در طول این سالها ما فکر کردیم به ترفندهایی برای اینکه به مخاطب بگیم که ما هم میدونیم طبیعی نیستیم که ما الان این شکلی با پوشش کامل داریم مثلا یه بازیگر زنی رو نشون میدیم تو خونه خودش در خلوتش و یه چیزی بهتون میخوایم نشون بدیم که با هم دیگه این قرارداد رو بپذیریم که مثلا این زن الان بی حجابه. مثلا تو فیلمی مثل فروشنده من پانسمان داشت سرم. پانسمان 3 برابر پانسمانیه که برای اون زخم لازمه به خاطر اینکه کار حجاب بکنه. یا تو فیلم شهرزاد ما با کلاه خیلی بازی میکردیم. توی فیلم پذیرایی ساده من یادمه با مانتو روسری دار نکردن این زن و پالتو و کلاه گذاشتن رو سرش، کلاهی که خودش دوتا مثل گیسه بافته داشت، سعی کردیم تو تصویر القا کنیم که این حجاب وجود نداره. یعنی هی قدم به قدم به قدم خودمون رو آزادتر کردیم ما هم هر روز تو این سینما. من که تو آبم که جایی معلوم نیست، میام بیرون که این کاور رو تنه منه، بقیه‌شم که بدنمه نمیتونم پارک کنم جلوتر بیام رکورد بزنم. من نمیذارم. چرا؟ چون من میگم تو وقتی من اینجا نشستم نمیذارم این کارو بکنی. من فیلم اورکا رو بازی کردم که یک شناگر رو بازی کردم. هنوز برای من اعجاب آوره که ما با حجاب اجباری این فیلم رو ساختیم. چون درسته که لباس شنای کاملا اسلامی داریم و ما استفاده کردیم و فلان، ولی ما صحنه‌های دیگه‌ای داریم که اون دختر مثلا با لباس خودش تو دریا مثلا خودش می‌خواست غرق کنه.
الان دیگه قبول نیست. الان دیگه اون بازیگری که داره شناگر رو بازی میکنه حق داره که سرش باز باشه. نمیشه دیگه که خنده‌شون میگیره آدم. ساخته نشه، چه اشکالی داره؟ میگم چه عجله‌ایه؟ مگه چند ساله؟ از کل واقعه هنوز 3 سال نگذشته. فکر کن 10 سال دیگه هم بگذره. در تاریخ فرهنگی یک کشور این چیه؟ یک کشوری که داره تمام عادتهای تصویری مثلا آدمای 40 سالش رو عوض میکنه. ما باید تمام عادت تصویریمون زیر و رو بشه در این نسل. آسون نیست و اصلا 3 سال زمانی نیست برای همچین چیزی. چه اشکالی داره؟ زمان خودش رو میبره. به هر حال من 22 سال تو این سینما بهترین فیلم ها رو انصافاً بازی کردم. محصولات شاخص این 2 دهه اخیر رو بازی کردم، خیلی هاشو. و دستاوردهای خوبی بود. کافیه میتونم برم سراغ دستاوردهای دیگه، لازم نیست همه سینمایی باشه. ما هنوز هستیم. ما هنوز وجود داریم. ممنوع الکار بودن در وزارت ارشاد جمهوری اسلامی برای من اصلا معنای حذف نمیده به هیچ وجه. و این اراده من بوده که تا الان تو خونه بشینم مخفی. الانم اراده منه که مخفی نباشم دیگه. هرچه باد آباد. ایران زنانش زیر بار سرکوب یک حکومت 46-7 ساله برای آزادی‌های فردیشون نرفتن. یعنی مادر بزرگای ما اول نرفتن، بعد ما بزرگ شدیم، ما ادامه دادیم. نشد زنهای ایرانی رو اون شکلی کرد که باید، اون شکلی که دلش میخواست حکومت. ذره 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 با پشت سر گذاشتن خشونت بسیار، با دادن بهای بسیار بالا، زنان ایران سعی کردن عملیات خودشون رو حفظ کنن. اسفند سال 57 اولین تظاهرات زنان بر ضد اجبار در حجاب اتفاق میفته. عکساشو نگاه کنین، یک مرد پیدا کنین. مردم مگه پیروز نشدن؟ همه خوشحال مگه نبودن؟ همه مگه دستاوردی نداشتن با هم، زن و مرد؟ خب شما به خودتون نگفتین نصف ما اومده بیرون داره داد و بیداد میکنه، سر همین وایساد نگاه کرد. ولی از اون روز تا این لحظه، تا لحظه که یک کشور برای یه دختر 22 ساله میاد بیرون تو خیابون و نمیتونه خشونتگر علیهش رفت و تحمل بکنه، این اون جامعه ای نیست که اون هزینه رو اون روز نمیداد. شاید باید همه این مسیر طی میشد که منتهی بشه به این لحظه. سینمه برای غیر تکراری موندم چه جوری پشت تو داد زدیم زندگی آزادی برای محصول برای دختر آبی برای پایان ازدواج اجباری برای مهاجرت فشار روانیش برای موهام که زیر من ندیدن آسیب برای صدای ماندو من